رفقا سلام. برخی از سرویس ها رو در خودرو شما خودتون میتونید در منزل انجام بدید. یکی از اونها سرویس دریچه گاز و سنسورهای سیستم سوخت‌رسانی هستش. من قبلا ویدیوهای سرویس دریچه گاز و سیستم‌های سوخت‌رسانی برخی از خودروها مثل پراید 405 خودروهای دارای موتور تیو 5 رو در کانال گذاشتم. تو این ویدیو هم خودروی دنا با موتور EF7 که این موتور روی سمن و سورن هم شما مشاهده میکنید رو سرویس دریچه گاز و سنسورهای سیستم سوخت‌رسانی رو خدمتتون آموزش دادم. این ویدیو تا انتها مشاهده کنید. هواکش رو باز میکنیم، بست اون رو این قسمت شل میکنیم و هواکش رو از این قسمت هم آزاد میکنیم. حالا بعدا یه پیچ روی این هستش که متصله، ولی بعضی موقع هم مثل این خود رو وجود نداره. این رو یک صورت خالی داخل هواکش رفت درش میاریم. هواکش رو هم از این قسمت خرطومی جدا میکنیم و به سمت بیرون میکشیم. به صورت فشاری به سمت بالا میکشیم و بیرون. بعد از اون دریچه گاز این موتور رو باز کنیم. 4 تا پیچ میخوره، 2 تا بالا 2 تا پایین که بعضا با بوکس E8 باز میشه یا ممکنه مثل این خود رو با آلن TC و با این آلن میتونیم باز کنیم که شروع میکنیم به باز کردن پیچ ها. وقتی دریچه گاز رو بیرون میکشید این واشر پشت دریچه گاز که درون محفظه مانیفولد سرد قرار داره بیرون نپره. سوکت اون رو جدا میکنیم. سوکت اون حالت فنری هستش که با یک فشار و یک دوسو از زیر این قسمت خار قرار میدید و این سوکت باز میشه. خب این دریچه گاز اگه دقت کنید به شدت کثیف هستش و حتما باید اون رو سرویس و شستشو بدید. بعد از اینکه دریچه گاز رو باز کردیم سنسور مپ، سنسور موقعیت میلنگ و شیر اوسیبی رو هم باز میکنیم برای سرویس. همینطور شم‌ها. این سنسور مپ که رو میکشیم یه حالت خار فشاری داره. این خار فشاری نگه میدارید و سنسور به سمت بیرون میکشید. این سنسور مپ رو با T20 باز کردیم. سنسور موقعیت میل سوپاپ یا همون سنسور میل سوپاپ رو با TC باز میکنیم. این سنسور یک سنسور است. صورت فشاری بالا میبینید چقدر جرم و کثیفی هستش و تا حالا هم سرویس نشد. این هم یک خار فشاری داره که سوکتمون به صورت فشاری باز میشه. این هم یک سنسور. شیر اوسیدی هم یک خار پیش کشنده داره. اون خار رو بیرون میکشیم. کتش رو جدا میکنیم و با بوکس E8 اون رو باز میکنیم. این هم به صورت فشاری به سمت بیرون میاد. نگاه کنید به شدت دچار جرم شده شیر اوسیبی و حتما باید سرویس بشه. این هم یکی شمع ها هم باز میکنم. در پوشون رو برمیداریم. در پوش کویل ها رو با بوکس E10 کویل ها رو باز میکنیم. نیاز نیست به نظر من اگر خودتون میخواید انجام بدید نیاز نیست که کویل ها رو سوکتشون رو جدا کنید. یکی از ایرادات شایع در این نوع کویل ها همین عدم اتصال درست از قسمت سوکت هستش و ممکنه بعدش خودرو سه کار کنه.
اون کوئل ها رو با سیم متصل به اون جدا کنید. هیچ مشکلی هم وجود نداره. کوئل ها رو در میاریم. موقعی که کوئل ها رو در میاری دقت کنید به وایرها، این وایرها فرسوده نباشه، فشار بدیم این ترکی چیزی نداشته باشه. حتی روی شم هم برق‌دوزی یا مشکلاتی که وایر داشته باشه رو میتونید متوجه بشید. خب شم ها رو باز میکنید. شم ها تست میشه و در صورت نیاز سرویس میشه. جوری که مشخصه نیاز به تعویض ندارن. حالا بازم ما چکشون میکنیم و با دستگاه تستشون. خب بریم برای سرویس دریچه گاز، شیر OCV، شم ها، سنسور مپ و سنسور میلسوپا. سرویس شستشوی قطعاتی گفتم باید حواستون باشه که اولا محیط مناسب باشه، بسته نباشه. هم از اسپری انژکتورشو میتونید استفاده کنید، هم از بنزین، اما دقت کنید در استفاده. ببینید دریچه گاز برقی مثل این مدل وقتی کثیف هستش باعث میشه اختلال در شناسایی زاویه دریچه گاز به وجود بیاد و ECU درست تشخیص نده که میزان بازده دریچه گاز در چه حد است. خب ببینید بعضی از جرم های داخلش حتما باید با مسواک، البته مسواک نه، چون مسواک ضعیف یا حتی فلزی باعث میشه خط و خش بندازه روی دریچه گاز و همین باعث میشه گاز بخوره. مسواک نه. من دریچه گاز قطعه بعدی که میخوام سرویس کنم شیر OCV هستش. ببینید در سیستم CVT در خودروی دنا مثل کلا موتور یفسن و الان هم موتورهای تیو 5 پلاس توی 207 تارا رانا این قطعه وجود داره و بسیار عملکرد مهمی داره در چرخش در واقع میکسوپاپ هوا. دقت کنید که این حتما باید سرویس شه. با روغن این شیر باز و بسته میشه و ممکنه دچار جرم میشه مثل همین الان. قطعه بعدی سنسور میلسوپاپ هستش. ببینید این سنسور که جزئی از سیستم CVT هم محسوب میشه در خودرویی که موتور یفسن داره نقش بسیار مهم داره. خرابی اون باعث میشه خودرو اصلا دل بزنه و بعضا روشن هم نشه. ببینید جرمی که روی اون داره نگاه کنید، حجم جرم کاملا مشخص. ببینید اینو هم باید تمیز کنید. قطعه آهنرباییه که چرخش میلسوپاپ رو تشخیص میده و هر دور چرخش میلسوپاپ رو به اطلاع ECU میرسونه. قطعه بعدی هم سنسور تیمپ هستش، سنسور فشار و دمای هوای ورودی. خب این سنسور نقش بسیار مهمی در واقع تطبیق میزان سوخت هوا و اختلاط سوخت هوا داره و باید دقت کنید در واقع سلامت عملکرد و همچنین گهگوداری سرویس کنید این قطعه، چون در معرض مخاطره روغن قرار داره و
کبریتی داخل اون که وظیفه اندازه‌گیری فشار دمای هوا رو داره دچار آسیب میشه و کثیف میشه. خب شمع‌ها رو که تست کردیم سالم بودن، نیاز به تعویض ندارن، پلاتین اونها هم اوکی، ولی فیلر اونها رو هم چک کردیم. فیلر استاندارد یا گپ دهانی شمع باید 9 دهم باشه که اونها رو هم اندازه گرفتیم و در واقع هیچ مشکلی نداره و اونها رو میبندیم. بوت‌ها هم که بررسی کردیم، نه برق‌دوزی روی شمع مشاهده کردیم، نه خود بوت‌ها دچار ترک و در واقع آسیب. از این شیر اکسیژن می‌بندیم با دقت داخل باید که کمی بستن پیچ اون به خودشه داره. سوکتش هم سر جاش قرار میدید، پشتش هم میبندیم، هر دو کوله میبندیم، سنسور مد رو سر جاش میذاریم. حواستون باشه این اورنگی سالم باشه، با تیپ نیست، پیچ اون بسته میشه. و سوکت رو هم سر جاش سنسور موقعیت میکسی پاک هم سر جاش میذاریم. پیچ اون رو هم با تیسی سوکت اون رو هم فشار میدیم و این سراغ بستن دریچه گاز. برای بستن دریچه گاز 2 تا خار روی مانیفولد است که جا میذاریم اونجا. دریچه گاز رو اول با دست پیچ‌های اون رو صفر میکنیم، سوکت اون رو هم سر جاش قرار میدیم. خب بعد هم هواکش رو میبندیم. خب دوستان ممنونم که این ویدیو رو تا مشاهده کردید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت فراموش نشه. هر سوالی در این زمینه داشتید حتما در قسمت کامنت ها از من بپرسید و این ویدیو هم برای دوستانتون بفرستید. موفق و مایل و پیروز باشید.